امشب در 24 تهدید تازه رئیس جمهوری اسلامی از سوی رئیس جمهوری آمریکا. If they do, we'll wipe it out faster than you can wave your finger at it. We'll have to do that. ترامپ میگه اگر تأسیسات هسته ایران بازسازی بشه باز همون نقاط رو بمباران میکنه. بیانیه وزارت اطلاعات ایران درباره خنثی کردن طرح کشتن 23 مقام جمهوری اسلامی در جریان جنگ 12 روزه. دختر علی شادمانی فرمانده سابق سپاه میگه پدرش در تعقیب و گریز مستقیم اسرائیل کشته شد. دو روز اعضای عمومی در کردستان بعد از جان باختن سومین فعال محیط زیست در آتش‌سوزی سنندج. مراسم خاکسپاری چیاک و یوسفی نژاد با شعارهای اعتراضی همراه شد. و همزمان با خشم شهروندان از تشدید بحران آب و خاموشی در ایران، پزشکیان میگه دولت‌های قبلی مسئول بحران‌های فعلی‌اند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. ساعتی پیش رئیس جمهوری آمریکا بار دیگه به تهران هشدار داد در صورت تلاش برای راه اندازی مجدد تأسیسات هسته‌ای، سایت‌های هسته‌ای این کشور بار دیگه بمباران میشن. دونالد ترامپ در دیدار با نخست وزیر بریتانیا در اسکاتلند گفته ایران به گفته او سیگنال‌های ناخوشایندی ارسال کرده و تهدید کرد هر گونه اقدام برای از سرگیری برنامه هسته‌ای این کشور بلافاصله سرکوب میشه. ترامپ در این حال گفت که جمهوری اسلامی با توجه به نفوذی که بر حماس داره مانع از برقراری آتش‌بس بین این گروه و اسرائیل هم میشه. خب فکر کنم اسرائیل میتونه خیلی کارا بکنه، اما این رو باید به شما بگم که فکر میکنم که ایران در این دور اخیر مذاکرات برای آتش‌بس در غزه ایران مداخله کرده. میتونید تصور کنید با اون زیر و زبری که شدن و ما تجهیزات توانایی هسته‌ایشون رو نابود کردیم، میتونن دوباره از صفر شروع کنن و اگه چنین کنن به یک چشمه هم زدن این دوباره همین کارو خواهیم کرد. با کمال میل، با خوشحالی و آشکار دوباره نابودش خواهیم کرد. و ایران چیزای بدی گفته، علائم بدی فرستاده برای کشوری که به اون ترتیب تار و مار شده، سیگنال‌های منفی و خیلی شرورانه میفرستن و نباید چنین کنن. در یک شو تلویزیونی که اخیراً مصاحبه کردن با وزیر خارجه‌شون چیزایی گفت که نباید میگفت و فکر میکنم که اینها وارد این مذاکره شدن و دارن به حماس دستورها و سیگنال‌های منفی میدن و این خوب نیست. در پاسخ به این صحبت‌های ترامپ، وزیر خارجه جمهوری اسلامی در اکس نوشته ایران هرگز به زبان تهدید و ارعاب پاسخ نمیده و تنها به احترام واکنش نشون میده. عباس عراقچی نوشته در صورت تکرار حملات اسرائیل و آمریکا ایران پاسخی قاطع و غیر قابل کتمان میده. آقای عراقچی با اشاره به ضرورت غنیسازی برای راکتورهای هسته‌ای گفته ایران فناوری صلح‌آمیز هسته‌ایش رو که به گفته او با خون، عرق و اشک ساخته شده به دلیل فشار خارجی کنار نمیذاره. در همین حال وزیر خارجه فرانسه میگه این کشور در کنار بریتانیا و آلمان به دنبال توافقی جامع با ایرانه که علاوه بر برنامه هسته‌ای، برنامه موشکی و فعالیت‌های منطقه این کشور رو هم شامل میشه. ژان نوئل بارو در گفتگو با شبکه CBS با اشاره به نقض تعهدات برجام توسط ایران تاکید کرده جمهوری اسلامی نباید به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنه. سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا با ما. سمیرا، این شاید یکی از روشن‌ترین واکنش‌های آقای ترامپ از پایان جنگ تا الان بوده و به نظر می‌رسه که او هم غافلگیر و تا اندازه کلافه است از رویکردی که جمهوری اسلامی در مقابل مذاکرات هسته‌ای داره. طرفای اروپایی هم دیدیم در مصاحبه که وزیر خارجه فرانسه با CBS داشت که اونها هم به نظر می‌رسه که صبرشون شاید فقط تا آخر تابستون باشه. همینطور فرداد، بعد از اون جنگ 12 روزه بین اسرائیل و ایران این تند و تیزترین صحبت‌هایی هست که ما داریم از سمت آقای ترامپ میشنویم. در این یک دو روزه داره اشاره میکنه به اینکه جمهوری اسلامی بعد از اینکه مورد حمله قرار گرفت، تأسیسات هسته‌ایش به قول آقای ترامپ نابود شد، همچنان به دنبال غنیسازی است و این یک سیگنال‌های هشدار دهنده است، یک سیگنال‌های بد و ناخوشاینده که جمهوری اسلامی داره ارسال میکنه. آقای عراقچی در این روزها یک مصاحبه با تلویزیون فاکس انجام داد. تلویزیون محبوب آقای ترامپ، مجری برنامه مجری محبوب آقای ترامپ بود و بدیهی بود که هر آنچه که آقای عراقچی در اون مصاحبه میگه مو به مو آقای ترامپ به گوشش میرسه، نگاه میکنه و راجبش نظر خواهد داد. باز به جز یک بار که آمد در تور سوشال نوشت، باز بهش امروز اشاره کرده
کرده و میگه آمد در مصاحبه حرف زد، حرفای بدی زد، حرفای خوبی نزد و اشارش مشخصا آقای ترامپ بحث غنیسازی است و اینکه بعد از جنگ 12 روزه همچنان جمهوری اسلامی اصرار داره بر بحث غنیسازی. آقای عراقچی به شکل مداومی رو تکرار کرده که ما از حق غنیسازی خودمون نخواهیم گذشت و ساعاتی بعد از این صحبت‌های آقای ترامپ هم آقای عراقچی آمد در شبکه اجتماعی ایکس متن بلند و بالایی رو منتشر کرد که کاملا در جواب آقای ترامپ بود و اینکه از این حق اینها نخواهند گذشت. آقای عراقچی متن خودش رو خیلی شاعرانه تمام میکنه، میگه ما برنامه هسته‌ایمون رو نخریدیم، برنامه هسته‌ای ما با خون و عرق و اشک ساخته شده و اگرچه که تأسیسات هسته‌ایمون نابود شده ولی اراده ما نابود نشده و به این معنا که اینها از حق غنیسازی نخواهند گذشت و که اگر میگذشتند اصلا این جنگ 12 روزه شاید پیش نمی آمد. این بحث غنیسازی و درگیری هایی که بین جمهوری اسلامی و آمریکا وجود داره در این رابطه در همون 5 دوری که اینها با هم مذاکره کردند وجود داشت، الان هم همچنان پابرجا مونده. آقای ترامپ داره صحبت‌های تند و تیزی میکنه، آقای عراقچی هم به ساعت نرسیده داره واکنششون میده و یک اتفاق مهم دیگری که امروز در صحبت‌های آقای ترامپ افتاد و در این چند هفته اخیر بی سابقه بود این بود که بحث جمهوری اسلامی رو آورد در چارچوب بحث مربوط به حماس و ما میدونیم در این چند روز گذشته چقدر بحث آتش بس جدی دنبال شده و ایالات متحده چقدر ناامید و سرخورده شده از آخرین جوابی که حماس داد و آتش بسی که صورت نگرفت. رها کردن آقای ویتکوف و آقای ترامپ جفتشون آمدن گفتن که اینها جدی نیستند. آقای ترامپ گفت که اینها فقط میخوان کشته بشن حماسی ها و گفتش که ما بعد یک رویکرد دیگر رو اتخاذ بکنیم جلوی حماس و در رابطه با غزه. الان در اون بافته که جمهوری اسلامی رو حرفاشو آورده و داره ربط میده به بحث حماس و میگه این در آخرین مذاکره که ما با حماس داشتیم جمهوری اسلامی خودش رو قاطی مذاکرات کرد و داره در واقع یک پیوندی برقرار میکنه که در آینده حالا خواهیم دید که چرا آقای ترامپ دست به این کار زد. در این حال میدونیم که طرفای اروپایی هم اگر میرن با ایران میان و اون مکانیزم ماشه رو میخوان استفاده بکنن، یکی از خواسته هاشون اینه که جمهوری اسلامی و آمریکا با هم بشینن صحبت بکنند و نکته دیگری که باز اضافه شده به خواسته های هسته‌ایشون بحث موشکی است و بحث منطقه‌ای. یا آقای بقایی سخنگوی وزارت خارجه امروز میگه که به هیچ عنوان ما از هیچ چیز دیگری به جز هسته‌ای رو راجع بهش صحبت نخواهیم کرد. هم این یک بنبست هست بحث موشکی، همین که اساساً به نظر نمیرسه که جمهوری اسلامی و آمریکا در این مرحله بتونن اصلا با هم مذاکره‌ای داشته باشند که حالا بعد طرف اروپایی بره ببینه که میخواد با ضرب الاجل‌ها چه کار بکنه و کی میخواد مکانیزم ماشه رو فعال بکنه. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم از وزارت خارجه آمریکا. محسن مدیر شانچی، تحلیلگر سیاسی مؤسسه نظام جهانی در استرالیا که امروز از یونان با ماست و همینطور آرام اسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند با ما هستند. با آقای شانچی شروع می‌کنم. به نظر میسه که این تندترین واکنش‌های رئیس جمهوری آمریکا باشه از زمان پایان یا دست کم توقف جنگ ایران و اسرائیل و طرف ایرانی هم همونطور که از حرفای وزیر خارجه جمهوری اسلامی شنیدیم به نظر نمیرسه که بخواد تغییری بده، در بر همون پاشنه داره میچرخه. اگر با همین مسیر دو طرف پیش برن آیا رویارویی دوباره به نظرتون اجتناب ناپذیر نخواهد بود؟ خوشحالم در کنارت هستم. به مهمان عزیز برنامه‌ام سلام میکنم. ببین، جمهوری اسلامی چرخه غنیسازی رو به عنوان یک مؤلفه قدرت بهش نگاه میکنه. مسئله هم دقیقاً همین هستش. آمریکا از یک منظر دیگه‌ای بهش نگاه میکنه. آمریکا و شخص آقای ترامپ در واقع همونطوری که بارها بعد از جنگ 12 روزه بهش اشاره کردش، مسئله غنیسازی هسته‌ای از روی میز مذاکرات براش کنار رفت. به این مفهوم هستش که اصولاً میخواد سر مسائل دیگری وارد مذاکره با جمهوری اسلامی بشه. این مسائل دیگه تا وقتی دو طرف پای میز مذاکره روی در واقع کنار یک میز نشینن مشخص نخواهد شد. یعنی عملاً فریم ورک و چارچوب مذاکرات مشخص نیست. بخشی از این رفت و برگشت‌های رسانه‌ای که ما در توییتر می‌بینیم، جنگ رسانه‌ای که ما می‌بینیم، مبتنی بر همین اصل تحلیل می‌شود که اینها می‌خواهند، دو طرف می‌خواهند یک فریم ورک خودشون، چارچوب خودشون رو غالب بکنن. جمهوری اسلامی قطعاً دوست داره که دوباره برگرده توی حوزه یا چارچوب بحث هسته‌ای وارد مذاکره بشه. اهرم‌های دیگر قدرتی که
به زعم خودش در اختیار داره رو مورد مذاکره روی میز حداقل مذاکره قرار نده. برای آمریکا مسئله هسته‌ای یک خط قرمز هستش. با توجه به حمله نظامی که کرده و با توجه به آبرویی که آقای ترامپ در واقع گذاشته و مجوز این حمله نظامی رو صادر کردش در روزهای آخر جنگ، در واقع نمیخواد دوباره مسئله‌ای باشه که فقط حول همون مسئله هسته‌ای در واقع وارد مذاکره بشه. عملاً چیزهای دیگری رو میخواد از جمهوری اسلامی. این چیزها چیست؟ یکیش رو سمیرا بهش اشاره کرد، مسئله دخالت‌های منطقه‌ای هستش، به درستی مسئله حماس هستش. اینکه آیا واقعا جمهوری اسلامی سیگنالی داده به حماس یا نه ما نمیدونیم، اما اینکه رتوریک و در واقع ادبیات آقای ترامپ چی هستش و چگونه داره ازش استفاده میکنه مسئله خطرناکی هستش. قطعا من باید هم عقیده هستم مسیری که داریم میبینیم مسیری هستش که به سمت درگیری و تنش میره، مگر اینکه دو طرف سر یک موضوع مشترکی که بتوانن وارد گفتگو بشن در نهایت به یک توافقی برسن. آقای حسامی، اگر درست متوجه شده باشم در واقع چه که آقای شانیچی میگه اینه که دو طرف در دو تا پارادایم کاملا متفاوت دارن طی مسیر میکنند الان و علاوه بر مشکلاتی که در گذشته بوده به نظر میرسه پیچیدگی‌های دیگری هم مثل همین مذاکرات با حماس الان اضافه شده، به خصوص که تیم مذاکره کننده هم دوحه رو ترک کردن. به کدام سمت خواهیم رفت؟ چرا به نظرتون جمهوری اسلامی علیرغم اینکه به نظر نمیرسه کارت‌های خیلی خوبی در دست داشته باشه همچنان سر موضعش داره اینقدر پافشاری میکنه؟ پارادایم روبرو نیستیم. مسئله همون پارادایم اصلی و اولیه و چندین ساله است. تمام این سخنانی هم که هم از طرف ترامپ هم از طرف عراقچی اومده در آن واحد میتونه درست باشه و درسته. یعنی الان مثلا ترامپ میگه که عراقچی یه چیزایی نباید میگفت، گفته، زیادی صحبت کرده. اولیانوف هم از طرف روسیه میگه خب زیاده خواهی ترامپ که باعث میشه این مسئله مطرح بشه. شما نمیتونید به یک کشوری بگی که تو اصلا حق غنیسازی اورانیوم نداری، حتی طبق NPT. بنابراین این که حالا حد و حدود این به اصطلاح غنیسازی چی باشه یا حتی اون مقدار اورانیوم غنی شده رو چجوری تحویل بدن، که میبینید صحبت‌های بین نتانیاهو و پوتین هم همین بوده. اون یه مکانیزم دیگه، دو تا پارادایم نیست. این مسائل حل نشده. دست جمهوری اسلامی از بعد از 7 اکتبر تا امروز خیلی ضعیف شده ولی مسئله اصلی راه حل سیاسی براش پیدا نشده. بنابراین حتی اگر شما طبق NPT هم برید، خب حق غنیسازی اورانیوم برای مسئله تسلیحات و سلاح اتمی هست و غنیسازی جمهوری اسلامی که به عنوان چوپان دروغگو کسی حرفشو دیگه باور نمیکنه. ولی این که شما حق ندارید غنیسازی کنید و ما میزنیم، اینا هم باز جز اون بازیای نوش و نیشه که شما مطالبات حد اکثری و مطالبات حد اقلی هر کشور رو تو یه پارادایم بهش نگاه میکنید. این به هر حال من اینو اینجوری میبینم. بعدم میدونید بعضی موقع مسائل داخلی کشورها، هم اسرائیل هم آمریکا هم مسئله علی خامنه ای تحت شعاع قرار میده اون گفتمان یا روایتی رو که دارن ترویج میدن. بنابراین شما بعضی موقع بحث رو یه جای میبرید که دیگه ممکن از نظر پابلیک دیپلماسی یا دیپلماسی عمومی درست نباشه و مسائلتون رو مشکل کنه، اما در مورد اصلیش هنوز مسائل روی میزه و راه حل سیاسی روی میز نیست. من اینو اینجوری میبینم. بنابراین احتمال حمله، یه موقع برتراند راسل یه کتابی نوشت وقتی که بمب‌های اتمی رو داشتن اشاره میدادن و تکنولوژی، همه فلسفهش این بود، این فلسفه بازدارندگی تا موقعی درسته که یه آدم دیوونه پیدا نشه که بازی رو با هم بزنه. الان 3-4 تا آدم دیوونه به نظر من وجود دارن، بنابراین این احتمال همیشه هست. آقای شانیچی، به نظر میرسه که بالاخره یک جایی باید پشت جمهوری اسلامی گرم باشه که اینقدر با اصرار به برنامه هسته‌ایش ادامه میده. یعنی یا توان موشکیش برای پاسخ دادن، یا احتمالاً حمایت چین و روسیه، یا دستگاه دیپلماسیش، یا ابزار دیگری. چه هست به نظرتون که اینقدر اطمینان خاطر به اونها میدن که چنین با آتش بازی کنن؟
یه ابزاری وجود داره فرضت که ما بهش میگیم سویسایدال اکت. توی موقعیت‌هایی که این شکلی یک نظام‌هایی قرار می‌گیرن که هم فشار داخلی بسیار وجود داره، هم فشار خارجی بسیار وجود داره، از آخرین بازمانده‌های نظامی، ابزارهای نظامی که دارن میخوان استفاده بکنن برای اینکه یک چجوری میشه گفتش، یک آتشبازی خارق العاده انجام بدن. بهش میگن سویسایدال اکت، یا بهش میگن، حالا مفهوم نظامیش به این مفهوم هستش که در واقع آخرین دستاوردهایی که دارن تا حد توان ازش استفاده کنن. من یه اشاره بکنم به 22 جون، زمانی بودش که جمهوری اسلامی 27 موشک به سمت اسرائیل شلیک کرد و 10 تاش مورد اصابت قرار گرفتش. این حالا توی گزارش‌هایی که موجود هستش تحلیل شده توسط وار استراتژیست‌های در واقع استراتژیست‌های نظامی که هر چقدر زمان می‌گذشته جمهوری اسلامی توان موشکی خودش رو توانست با تعداد موشک‌های کمتر و دقت بالاتر ببره بالا، اما این موشک‌هایی که استفاده می‌کرد ذخایر استراتژیک مهمی بود از موشک‌های در جمهوری اسلامی در دست داره در واقع بخشی از عملاً حسابی که باز می‌کنه روی توان موشکی هستش، همونطور که آقای عراقی توی هم بهش اشاره کرد. به چه مفهوم؟ به این مفهوم که اگر ما دوباره وارد یک درگیری نظامی بشیم، اون قدرت بازدارندگی موشکیمون هنوز پابرجا هستش و می‌تونه آسیب‌های بسیار بسیار جدی، این بار نه مثل قبل آسیب‌هایی که در واقع قابل پیش بینی هم نیستش برای طرف مقابل به ارمغان خواهد بود. من احساس می‌کنم که عملاً جمهوری اسلامی روی بازدارندگی توان موشکیش بسیار داره حساب می‌کنه، همین رو هم در ادبیات خودش در واقع به کار میبره که بتواند روی میز مذاکره فریمورک و چارچوب مذاکرات رو محدود بکنه به مسئله هسته‌ای. اما آیا واقعا غرب به رهبری آمریکا و در واقع فیل بزرگی در اتاق اسرائیل که خود جمهوری اسلامی نمیخواد وارد مذاکره باشه بشه هیچ‌وقت و حتی ترک مخاصمه باهاش هم نمیخواد بپذیره، آیا این قضیه رو میپذیرن؟ آیا آسمانی که از دست رفته و توانایی رو جاسوسی اونها روی آسمان ایران این اجازه رو خواهد داده؟ نیروهایی که روی زمین در واقع دارن همکاری میکنن با سرویس اطلاعاتی موساد یا غرب که ما نمیدونیم کدوم بخشای امنیتی جمهوری اسلامی هستن و بسیار مسئله خطرناکی هستش. ما هرگز ندیدیم در جمهوری اسلامی یک نفری توی ساختارهای امنیتی بازداشت بشه، توبیخ بشه به خاطر اتفاقات امنیتی که افتاده. عملاً به عنوان نظم سیاسی اولین بار هستش در تاریخ مدرن ایران که جمهوری اسلامی عملاً آسمان رو که کشوری که در واقع جغرافیاش حاکم هست رو از دست داده و هیچ کس مورد بازخواست قرار نمیگیره. این مسئله جدی هستش. ممکن هستش همینطوری این روند به پیش بره و این سرمایه گذاری روی بازدارندگی موشکی بسیار ریسک بالایی هستش با توجه به توانمندی‌هایی که طرف مقابل در بعد نظامی و اطلاعاتی هم در آسمان هم در زمین در ساختار جمهوری اسلامی داره. ممنونم از هر دو شما. محسن مدیرشانچی تحلیلگر سیاسی مؤسسه نظام جهانی در استرالیا از یونان با ما و همینطور آرام حسامی استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند. وزارت خارجه آمریکا و رئیس کمیته روابط خارجه سنا درباره اقدامات تهدیدآمیز جمهوری اسلامی برای امنیت ملی آمریکا در آفریقا هشدار دادند. بر اساس گزارش این دو نهاد، تهران در حال خرید اورانیوم از نیجر، ارسال پهپاد به نیروهای سودان و تلاش برای رشد بنیادگرایی بی‌ثبات کننده و تروریسم در این قاره است. سخنگوی وزارت خارجه آمریکا به فاکس نیوز گفته فعالیت‌های ایران در آفریقا رو زیر نظر داره. آرش علایی از کاخ سفید با ماست. آرش، یک زمانی بود در دوران احمدی نژاد جمهوری اسلامی سرمایه‌گذاری قابل توجهی در آفریقا کرده بود. چه اتفاقات جدیدی الان افتاده که اینقدر آمریکایی‌ها رو نگران کرده؟ درسته، این داستان مسئله نفوذ جمهوری اسلامی در شمال آفریقا یا در شاخه آفریقا داستان جدیدی نیست، اما مسئله خرید اورانیوم یا دزدیدن اورانیوم از نیجر این یک مسئله است که الان تبدیل به مشکل غامض دارد می شود. داستان از اینجا شروع می شود که کشور نیجر یکی از بزرگترین معادن اورانیوم جهان رو دارد. نیجر به طور سنتی تحت نفوذ فرانسه بوده است مدت‌ها و اون معدن بسیار غنی اورانیوم هم تحت بهره برداری فرانسوی‌ها بودن. فرانسوی‌ها حدوداً 60 تا 70% برق خودشون از انرژی هسته‌ای تامین می‌کنند
و بخش عمده‌ای از اون اورانیوم غنی شده‌ای که فرانسوی‌ها استفاده می‌کنن با اینکه خودشون هم معدن دارن از نیجر وارد می‌کنن. و نیجر یک کشوری داشت با یک دیکتاتوری نظامی و کشوری بود که از لحاظ حقوق بشری و از لحاظ زیرساخت‌های اجتماعی و اقتصادی بسیار فقیر و عقب مونده بود. در طول این مدتی که فرانسوی‌ها در واقع اونجا رو به صورت کلونی استفاده کرده بودن، هیچ کمکی به این کشور نشده بود برای که بخوان تبدیل بشن به کشور حداقل جهان سومی، حتی راه بسازن در اونجا. تا جایی شد که آقای پوتین شروع کرد به گروه واگنر پول دادن، گروه مزدوران واگنر که یک گروهی است که در روسیه تأسیس شده است، بیشترش محکومین سابق هستند، مجریان خیلی خطرناک در زندان‌های روسیه هستند، میرن عضو واگنر میشوند و یادمون هست رئیسش که آقای پریگوژین بود که یک کودتایی هم علیه پوتین انجام داد و بعدم کشته شد. واگنر کمک کرد به بخشی از مخالفین در نیجر که اون حکومت دیکتاتوری که از طرف فرانسوی‌ها حمایت میشد رو سرنگون کنن و از اونجا به بعد سرنوشت اون معدن اورانیوم در نیجر خیلی مهم شده است. حالا هم روس‌ها میخوان بهش دسترسی داشته باشن واضحاً برای اینکه خب اورانیوم غنی دارد، فرانسوی‌ها نمیخوان از دست بدهن نیجر رو، چون اگر از دست بدهن برای راکتورهای هسته‌ای خودشون به شدت مشکل به وجود خواهد آورد و بعد هم یک جای پای بسیار بزرگی که فرانسه در آفریقا دارد از بین خواهد رفت. و بعد هم جمهوری اسلامی به خاطری که در اونجا هم میتواند احتمالاً به اون اورانیوم غنی نشده دسترسی داشته باشد، معدن اورانیوم، بتواند اون اورانیوم رو ببرد کیک زرد درست کند و در درجه دوم هم حمایت از گروه‌های اسلامگرای افراطی در اون منطقه شاخ آفریقا، نه فقط در نیجر بلکه در سومالی و بلکه در سودان. میدونیم که این گزارشی که سنا منتشر کرده است و همچنین وزارت خارجه آمریکا هم تایید کرده است میگوید که جمهوری اسلامی در حال فرستادن انواع و اقسام سلاح است به اون گروه‌های شورشی و الان شدت هم گرفته است با توجه به اینکه حوثی‌ها هم در یمن نشون دادن که چقدر می‌توانند موفق باشند. فرستادن پهپادها و موشک‌های جمهوری اسلامی به این منطقه شدت گرفته است. ممنونم از تو آرش علی، خبرنگارمون در کنگره آمریکا. در ایران وزارت اطلاعات در بیانیه‌ای گفته در جریان جنگ 12 روزه با اسرائیل طرح کشتن 23 مقام جمهوری اسلامی را خنثی کرده. این وزارتخانه در بیانیه‌ای که اون رو به عنوان نبرد خاموش با ناتوی اطلاعاتی منتشر کرده گفته در ماه‌های منتهی به جنگ هم از ترور 35 نفر از مسئولین ارشد جلوگیری کرده. به گفته این نهاد در روزهای گذشته 20 نفر از جاسوسان موساد در ایران هم دستگیر شدند. در همین حال مهدی شادمانی دختر علی شادمانی فرمانده سابق قرارگاه مرکزی خاتم الانبیا گفته پدرش در یک ترور هدفمند و در تعقیب و گریز مستقیم توسط اسرائیل کشته شده، نه در بمباران. دختر علی شادمانی در صحبتاش تاکید کرده که زخم‌های بجا مانده بر جسد پدرش رو هم دیده. پیشتر اما ارتش اسرائیل گفته بود شادمانی رو با استفاده از اطلاعات لحظه‌ای در یک مقر فرماندهی در تهران هدف قرار داده و قرارگاه خاتم الانبیا هم اعلام کرده بود شادمانی بر اثر جراحات ناشی از بمباران کشته شده. بعد از شهادت پدر که فکر می‌کنم تنها فرمانده ارشد شهید این جنگ بوده، چون زیاد راجبشون صحبت نشده، که در تعقیب و گریز مستقیم با رژیم صهیونیستی به شهادت رسیدن. خیلی‌ها فکر می‌کنن پدر در یک بمباران هوایی حالا تصادفی بوده. خیر، ایشون خب ترور هدفمند رژیم صهیونیستی واقع شدن با توجه به اینکه خب فرماندهی قرارگاه خاتم به نوعی فرماندهی ستاد جنگ هم به شمار میره و بعد از اینکه خب رژیم صهیونیستی ایشون رو ترور کرد در شبکه‌ها و رسانه‌های عبری خودشون گفتن که ما فرمانده جنگ رو زدیم و نزدیکترین فرد نظامی به رهبر معظم انقلاب رو مورد هدف قرار دادیم. محسن سازگار فعال سیاسی و عضو شورای مدیریت گذار از استودیوی دیگر ما در واشنگتن با ماست. آقای سازگار، پیش از هر چیزی اینو ازتون بپرسم که چقدر خودتون محتمل می‌بینید که روی زمین عملیات تعقیب و گریز اسرائیلی انجام داده باشن، چون در مقایسه با مثلا حمله پهپادی یا حمله هوایی به نظر ریسک بسیار بسیار بالایی داره. ضمن عرض سلام و ارادت خدمت شما و بینندگان، به نظرم دور از ذهن نیست برای اینکه یه آدمی مثل آقای شادمانی مطمئناً نه تلفن موبایل دستش بوده، نه واتساپ چک می‌کرده، از مدت‌ها
قبل پروتکل‌های امنیتی جوری بوده که این فرماندهای ارشد اینا با اینا ارتباط نداشتن و بنابراین احتمال خیلی بالا که چیزی که من شنیدم خود وزارت اطلاعاتم بیشتر الان به این فکر میکنه این نیست که نفوذی‌های در سطح خیلی بالا در دستگاه‌های نظامی و اطلاعاتی و امنیتی کشور اسرائیلی‌ها دارن و به این ترتیب امکان فهمیدن جای این آدم‌ها و بعدم احتمالاً عملیات زمینی هم براشون هست، ولی حالا دقیقاً چه اتفاقی افتاده نمیدونیم. آقای سازگارا، این جنگ اخیر و کشته شدن اینقدر تعداد بالای مقامات ارشد نظام به خصوص در سپاه پاسداران به نظر میرسه که دو تا اتفاق رو میتونه به همراه داشته باشه. یکی بالاخره نگرانی از جان هست در روزها و هفته‌های پیش رو و دو تردید در مورد اینکه در بین ما چند نفر ممکنه جاسوس باشن یا برای نیروهای خارجی دارن کار میکنن. این چقدر در اون داخل به نظرتون میتونه ساختار رو متزلزل بکنه؟ خیلی زیاد. ببینید الان هر کی زنده است مشکوکه. مثلا میگم الان علامت سوال بزرگ اومده رو آقای علی شمخانی برای اینکه معلوم شده خودش و خانواده‌اش اصلا تو اون ساختمون نبودن اون شب و از کجا میدونسته تو اون ساختمون نبوده. بعدم اون شو و اون نمایش رو در آورد که هم فهمیدن چاخانه. یا الان خیلی شدید در شبکه‌های اجتماعی مطرحی که در اون جلسه شورای امنیت ملی که اسرائیلی‌ها هدف گرفتن اینا حالا از یه در عقبی تونستن فرار کنن، آقای سعید جلیلی چرا غایب بوده؟ در حالی که نماینده رهبر یکی از چند نماینده رهبر در شورای امنیت ملیه. خیلی جدی مطرحه. لذا میخوام بگم این شکستی که جمهوری اسلامی نظام ولایت فقیه بهتره بگیم از اسرائیل خورده، یه شکست نظامی اطلاعاتی تکنولوژیک الان باعث شده که بدنه این دستگاه ها، بدنه دستگاه نظامی، بدنه دستگاه اطلاعاتی به شدت مسئله پیدا کردن، هم روی فرماندهان ارشد و شخص فرمانده کل یعنی ولی فقیه که بی‌لیاقتی اونا این شکست رو داشته، هم اینکه به شدت به همه مشکوکن، یعنی به هیچ کی الان نمیتونن اعتماد کنن و حتی چیزی که من شنیدم این نیست که پاره ای از اتفاقاتی که اسرائیل رقم زد رو هنوز نمیدونن چجوری رقم خورده. مثلا همون جلسه شورای عالی امنیت ملی بچه که نبودن که محافظا رو عوض کرده بودن، تلفن دنبالشون نبوده، رفتن اصلا یه جای دیگه، جای معمول که دفتر رئیس جمهوره نبودن و سوالی نیست که از کجا اسرائیل میدونستن اینا تو زیر زمین جلسه دارن و زدن، جز اینکه در سطح خیلی بالا آدمی همکارشون بوده باشه یا یک چیزایی که اصلا نمیدونن چیه و از توان تکنولوژی که دستگاه امنیتی ایران بیرونه. الان خب فرصتی دارن که رصد بکنن، بازسازی بکنن، ترمیم بکنن اگر نقایصی در سیستم وجود داشته که حتما داشته. این آیا برای طرف اسرائیلی مخاطره آمیز نیست و چقدر فکر می‌کنی این فرصت رو به جمهوری اسلامی خواهند داد قبل از یک رویارویی دوباره؟ والا من چیزی که شنیدم آقای فرزادی این است که اسرائیلی ها در سفری که آقای راندرمر به امریکا داشته قبل از این عملیات نظامی با متخصصای آمریکایی در واقع حرف زده، وزیر استراتژیک آقای نتانیاهو. امریکایی ها اولا بهشون گفتن که اشتباه ما رو نکنید، بخواید در ایران حکومت درست کنید، دولت درست کنید. ما که امریکا بودیم بعد 20 سال در افغانستان و عراق نتونستیم، اون رو باید مردم ایران درست کنن. ثانیاً این که ترامپ گفت ظاهراً راست گفت که به خامنه‌ای گفت من تو رو از یه مرگ تحقیرآمیز نجات دادم. اسرائیلی ها توان زدن خامنه‌ای رو داشتن و گویا هنوز هم دارن. امریکایی‌ها در واقع گفتن تو این کار عجله نکنید برای اینکه همه این نظام به این یه آدم ختم میشه و میپاشه، اصلا نمیخوان بپاشه بدون اینکه جایگزین از سمت مردم شکل گرفته باشه یا یه ثقل سیاسی در ایران شکل گرفته باشه. ولی متقابلا اسرائیلی ها استراتژی رو که در مورد حزب الله لبنان به کار بردن گویا مطرح کردن و شنیدم متحد امریکاییان بوده. یعنی گفتن
ما چون اینا خواهان محو و نابودی ما هستن توان نظامیشون رو میزنیم، موشکی، هسته‌ای و نیروهای نیابتی. حالا 60 روز آقای نتانیاهو اومد گفت به دیپلماسی ترامپ خواسته وقت بدن، ولی اگه به نتیجه نرسه ما کارو میکنیم. ضمن که من فکر کنم همین الان دارن ادامه میدن. دو، توان ارتباطی جمهوری اسلامی رو زدن. معلوم شد آقای فرزاد الان از 2 سال قبل اسرائیلیا کدای پیچیده امنیتی مقامات ایران رو شکونده بودن و تمام مکالمات اینا رو گوش میکردن و این چیزی هم نیست، این سیستم روسی هم بوده در ایران، چیزی هم نیست که یه شبه بتونن جایگزین کنن. تازه بکنن هم نگران، یعنی مطمئن نیستن دوباره اسرائیل نشکوننش. بنابراین الان ارتباطات درون حکومت مثل اون انفجار پیجرا و بیسیما مختل، حضوری، حتی دور هم میشینن رو کاغذ برای هم دیگه می‌نویسن از ترس شروع. 3 در واقع اسرائیلی‌ها گفتن ما ساختار امنیتی سیاسی اینا رو میزنیم، تضعیف میکنیم، که خب مشغولن این جنگ در سایر ادامه ده. و چهارمیش این که منابع پولی اینا رو مثل اون قرض‌الحسن حزب الله میزنیم، نه زیر ساختار رو، چون میدونن اونو بزنن هدیه است به جمهوری اسلامی، همه کم‌بودار میندازه گردن، بلکه این کاسبای تحریم و این آلکاپونایی که به هر حال میان و پول میارن با قاچاق نفت و غیره، اینا رو هم شناسایی کردن و چیزی که من شنیدم قراره بزنن. انتهای این 45 روز، الان 40-45 روز مونده از اون مهلت 2 ماهه، ممکن است که این جنگ در سایه دوباره بیاد، به آفتاب هم بیاد و حملات خدای نکرده هوایی و غیره هم دوباره راه بیفته. محسن سازگارا، فعال سیاسی و عضو شورای مدیریت گذار، در استودیوی ما از واشنگتن، ممنونم. مراسم خاکسپاری چیاک و یوسفی نژاد، فعال محیط زیست کشته شده در جریان تلاش داوطلبانه برای مهار آتش‌سوزی در ارتفاعات آبیدر در سنندج با حضور گسترده مردم برگزار شد. یوسفی نژاد بعد از 3 روز بستری در بیمارستان سنندج به دنبال سوختگی شدید درگذشت. آتش‌سوزی آبیدر تا حالا 8 مصدوم داشته که 3 نفر از اونها جانشون را از دست دادن. با افزایش خشم و انتقادها، استاندار کردستان 2 روز عزای عمومی در سراسر استان اعلام کرده. مراسم خاکسپاری این فعالین با حضور گسترده مردم سنندج در میان شعارهایی از جمله زن، زندگی، آزادی همراه بود. زندگیان آزادی! زندگیان آزادی! زندگیان آزادی! زندگیان آزادی! زندگیان آزادی! زندگیان آزادی! رقیه رضایی، عضو تحریریه ایران وایر از اتاوا با ماست. خانم رضایی، از تصاویری که از کردستان منتشر شده مشخصه که این موضوع که شاید در مرحله اول محیط زیستی بود، حالا تبدیل به یک موضوع سیاسی هم شده، به خصوص در جریان خاکسپاری و شعارهای ضد حکومتی که سر دادن. شما بینندگان، بله همینطوری که شما گفتین. ببینید شعار در واقع ژنژیان آزادی یا زن زندگی آزادی، اونطوری که در بقیه نقاط ایران سر داده شد در جریان اعتراضات 1401، یک شعار همه جانبه است، یک شعاریه که به دنبال یک زندگی معمولی، یعنی برای جستجوی یک زندگی معمولی، مقاومت برای به دست آوردن یک زندگی معمولی ساخته شده. این میتونه در واقع جنبه‌های مختلف زندگی رو در بر بگیره، از جمله محیط زیست رو. من میخوام برگردم یه مقداری به تاریخچه این شعار که در واقع اولین بار به سطح گسترده در کوبانی که در مقابل توحش داعش داشت مقاومت میکرد، این شعار توسط زنانی سر داده شد که یا باید توسط داعش به کنیزی گرفته می شدن یا اینکه می جنگیدن، اسلحه دست می گرفتن، می جنگیدن و زندگی رو به خودشون، به جامعهشون و به محیط زیستشون، به سرزمینشون برمیگردوندن. بنابراین اینکه ما شاهد این هستیم که امروز این شعار داره سر داده میشه، به این معناست که در واقع اون جنبشی که به دنبال حق یک زندگی نرماله که نظام جمهوری اسلامی با سیاستی که در اقصانقاط ایران به کار برده، از جمله در کردستان به کار برده، زمین سوخته باقی گذاشته از جغرافیای ایران، در واقع سعی کرده که اون رو از مردم بگیره. بنابراین من فکر میکنم که مثلا اقدام دیگه ای رو میخوام یادآوری بکنم. در مراسم خاکسپاری خبات امینی از کشته شدگان در واقع نجات محیط زیست کردستان، مشاهده این بودیم که زنان دست به دست هم، بازو به
بازو به بازوی هم در واقع در صف اول اعتراض بودن، در صف اول خاکسپاری او بودن. یا در مورد آقای حمید مرادی همینطوری بوده. در سالهای گذشته هم این اتفاق بارها افتاده. این نشون میده که چقدر در واقع جنبش محیط زیستی در کردستان، در بقیه نقاط ایران، در بلوچستان هم همینطور بوده. اینها چقدر در هم تنیدن، چقدر از هم جدایی ناپذیرن. به یه نکته دیگه میخواستم اشاره بکنم. یه بیانیه امروز جمعی از فعالین مدنی کردستان صادر کردن، یه فراخوانی بود برای اعتصاب عمومی برای روز سه‌شنبه 7 مرداد که در اون از یه موضوعاتی حرف زدن که به نظرم خیلی مهمه اشاره کردن بهش. اونا عبارت کلونیالیستی یا استعمارگرانه رو به کار بردن برای نظام جمهوری اسلامی. ببینید وقتی که 46 سال در واقع تاریخ حکمرانی، به اصطلاح حکمرانی نظام جمهوری اسلامی بر جغرافیای ایران رو بررسی می‌کنیم، جز در واقع تخریب محیط زیست، استثمار مردم و استثمار منابع و ثروت‌های ایران در راستای منافع ایدئولوژیک حکومتی که فقط به دنبال اینه که سنگ خودش رو در منطقه بکوبه، بقای خودش رو تضمین بکنه، چیز دیگری نمی‌بینیم. بنابراین من فکر می‌کنم که این شعار در کنار شعارهای دیگه که امروز در جاهای دیگه ایران داریم میشنویم، مثل آب، برق، زندگی حق مسلم ماست، اینا همه نشون دهنده اینن که یک جنبش انقلابی در ایران وجود داره، زنده است و به دنبال راه تنفسی میگرده برای اینکه سرکوب رو کنار بزنه و به یک زندگی نرمال که خواسته اصلیشه برسه. ممنونم از شما. رقیه رضایی، عضو تحریریه ایران وایر از اتاوا. بحران آب در ایران با کاهش شدید ذخایر سدهای کشور و قطعی و کاهش فشار آب در مناطق مختلف از جمله تهران شدت گرفته. گزارش‌ها نشون میدن سطح آب سدهای اطراف تهران به شدت افت کرده و ذخایر سدهای گلستان فقط 8% ظرفیت اونهاست. مدیر عامل آبپای تهران اعلام کرده 23% آب شرب کشور در پایتخت مصرف میشه و برخی دستگاه‌ها 40% افزایش مصرف داشتن. همزمان مسعود پزشکیان میگه وضعیت بحرانی آب در ایران نتیجه وضع قوانین نادرست و به کارگیری مسئولان ناکارآمده. حرف درست یه دونه است. اصلا لزومی نداره حرف بزنیم. حرف بی ربط وقتی زدیم همین بلا رو سر مملکت میاریم که شهر رو بزرگ کردیم حالا آب نداریم. تمام قوانینی که ما در رابطه با آب نوشتیم روند رو نگاه کنیم منحنی به طرف تخریب منابع آبی کشور. ما نوشتیم قوانین رو، ما مسبب کردیم کل منابع آبی مملکت رو داریم نابود میکنیم. شاه خلاف زدن، ما قانون زدیم حالا فعلا اینا رو قبول کنیم بعد ببینیم چه میشه. میدونی چرا گیر داریم؟ برای اینکه کسانی جایی نشستن که نباید می نشستن، کسانی تصمیمایی گرفتن که اون علم و آگاهی رو نداشتن. نتیجه این شده. حالا بیا درستش کن. کی بود که بود؟ من نه. والا منم بودم، تو هم بودی و یکی هم بودی. همه با هم بودیم. یعنی هممون با هم این کارو کردیم. منصور سهرابی متخصص بومشناسی و محیط زیست از کلن با مساق. سهرابی اگر کسی ندونه و این فایل صوتی رو بشنوه شاید فکر بکنه یکی از کارشناسان محیط زیسته که آمده در برنامه‌های ما داره صحبت میکنه تا مسئول اجرایی یک حکومتی مثل جمهوری اسلامی. آیا خود پزشکیان بخشی از این موضوع نیست؟ آیا او نیستش که باید اتفاقا راه حل رو پیشنهاد بده، دنبال بکنه؟ درود بر شما. قبل از هر چیز جان باختن ست عزیز در کردستان من تسلیت عرض میکنم. حرف شما کاملا درسته. ایشون در هیبت یک روزنامه‌نگار، یک تحلیلگر محیط زیستی یا حتی راجع به مسائل اقتصادی هم اینجوری ظاهر شدن. ایشون و بقیه مقامات جمهوری اسلامی مقصر هستند و اگر یک سیستم درستی می بود همه اونها باید محاکمه می شدن که چرا این بلا را سر کشور ایران آوردن. در حقیقت آنچه که ما شاهد هستیم ناشی از سیاست‌گذاری‌های غلط و برنامه‌های ابلاغی غلط آقای خامنه‌ای
گانه‌ای هست. اون سیاست‌گذاری هایی که ایشون داشتن، اون برنامه‌هایی که ابلاغ کردن، هیچ توجهی به سیاست‌گذاری در بخش آب در اون دیده نشده. یعنی به مسئله آب کمترین توجهی نشده. و خب وقتی که شما مسئله آب رو در نظر نگیرید و وضعیتی که شما در یک اقلیم دارید مورد توجه قرار ندید، تغییرات اقلیمی رو بهش توجه نکنید، شرایط اکولوژیک اون حوزه یا اون منطقه رو شما مد نظر قرار ندید، اگر فاجعه‌ای روی ندهد باید تعجب کرد. آنچه که ما امروز شاهدش هستیم سالها پیش تذکر داده شده بود، سالها پیش بینی شده بود. بسیاری از کسانی که در این زمینه فعال هستن، کار میکنن، کار آکادمی میکنن، همهشون تذکر داده بودن که ما به اینجا میرسیم. آقای سهرابی لطفاً با ما بمونید. میخوام بخشی از پیام‌های مخاطبان ایران اینترنشنال رو پخش کنم که از اخلال در زندگی روزمرهشون به دلیل همین قطعه‌های آب میگن. بیابی، تاریخ 6 مرداد، بیتگنه، اسفندآباد. اینم از وضعیت ما. سر کارمون میزنیم. این منطقه کشاورزی در استان گیلان الان نزدیک 1.5-2 ماه دریغ از یه قطره آب واسه کشت برنج. اینجا شمال کشوره. الان تذکر میدم، میگم کلا باید آب داشته باشیم تا بتونیم این محصولات رو برداشت کنیم. آقای سهرابی، اتفاقا این بحث کشاورزی به نظر میرسه که شاید پاشنه آشیل اصلی بحران آب در ایران باشه. دائما مقامات حکومتی حرف از کاهش مصرف خانواده‌های ایرانی میزنن، اما به نظر میرسه که بخش قابل توجهی از این آبها اتفاقا برای مصارف کشاورزی داره استفاده میشه. این حوزه‌های مختلف و زیرحوزه‌های مختلف شرایط متفاوتی رو دارن. در اغلب نقاط کشور ایران آب زیادی در کشاورزی برداشت میشه، یعنی عمدتاً در بخش کشاورزی. منتها در برخی از مناطق مسئله صنعت و کشاورزی تقریباً برابر هستند. در بعضی از مناطق دیگه از جمله در استان تهران بخش کشاورزی در مقابل بخش‌های دیگه، یعنی اگر شما بخش شهری و صنعتی و شرب رو با هم دیگه داشته باشیم، بخش کشاورزی در اون شرایط کمتره. منتها در حالت کلیش سیاست غلط خودکفایی کشاورزی یک مشکل اساسی در کشور ایران بوده. یعنی وقتی که شما سیاستتون، یعنی سیاست گذاریتون بر مبنای خودکفایی بود، برای اون خودکفایی، برای رسیدن به اون خودکفایی به فکر تأمین آب هستید. یعنی اول میباید به فکر مصرف میبودن که شما برای رسیدن به اون خودکفایی چقدر آب مصرف میکنید، آیا آب کافی وجود دارد، آیا شرایط سرزمینی ایران این توانو دارد، آیا خاک ایران میتواند برای این در واقع شرایط مهیا و مناسب باشه. در حالی که میبینیم خیر، به هیچ وجه این شرایط مناسبی نبوده و به هر دلیل میبینیم که تولید در بخش کشاورزی پایین هست، مصرف بسیار زیاد است و نهایتاً این که خب کشاورزی متهم اصلی شده. هیچ برنامه‌ای هم برای تغییر در اون دیده نمیشه. یعنی شما یک آب بسیار زیادی در کشاورزی مصرف میکنید ولی اساساً برنامه‌ای برای اون ندارید که تغییر بدید. ممنونم از شما. منصور سهرابی، متخصص بومشناسی محیط زیست از کلن با ما. در این ثانیه‌های پایانی برنامه فرصت کوتاهی داریم برای لحظاتی به نیویورک بریم. تصاویر زنده داریم از مجمع عمومی سازمان ملل متحد که درباره راه حل کشور دو کشوری برای اسرائیل و فلسطین جلسه کنفرانسی با پیشنهاد عربستان سعودی و فرانسه برگزار شده. در دقایق گذشته وزارت خارجه ایالات متحده آمریکا بیانیه داده و این اجلاس رو محکوم کرده و گفته که این راه حلی سازنده نیست و همینطور از مکرون هم به خاطر شناسایی کشور فلسطین انتقاد کرده. برنامه رو با همین تصاویر زنده از نیویورک به پایان